نزدیک همین بغله که.
نزدیک همین بغله که. واو ده هست که بزرگ اون داره الان همینجور میچرخه. اینو نگاه کنم حاجی نزدیکمونه. او شیت. باشه اینجا ما موقعیتی که هستیم رو هوا همینجور پدافند داره میزنه. اوه یعنی قرمزی رفت رو هوا. میبینی تو؟ اوه چقدر نزدیکه بهمون. او داری میبینیش؟ میبینی؟ آره چی میگه؟ میگه یه سر ترسناکه.